دفاع و مقابله با تهدیدات هوایی در فاصله نزدیک و ارتفاع پایین از جمله بزرگترین چالش‌های بخش پدافند هوایی در جهان به حساب می‌آید، چرا که تهدیدات مختلف از برخی موشک‌ها گرفته تا هواپیماهای جنگنده از سالها پیش توان پرواز در ارتفاع بسیار پایین را پیدا کرده و با سرعت بالا و به صورت ناگهانی بر روی سر هدف ظاهر می‌شدند. این مسئله باعث شد تا کشورهای مختلف به فکر راه‌های مقابله با تهدیدات در ارتفاع پایین و فاصله نزدیک افتاده و به توسعه سیستم‌های مختلفی دست بزنند. ایران در زمینه دفاع کوتاه‌برد تا سالها فاقد یک سیستم تخصصی برای این منظور بود و موشک‌های دوش پرتاب سهند 3 و استینگر و سپس سامانه میثاق در کنار توپ‌های ضد هوایی 23 و 35 میلیمتری عمده توان ارتفاع پایین و کوتاه‌برد کشور ما را تشکیل میداد. موشک انگلیسی راپیر نیز در سالهای قبل از انقلاب تهیه شده بود، ولی در سالهای بعد از جنگ و با توجه به طیف جدید تهدیدات کار خاصی از دست راپیر بر نمی آمد. در سالهای پس از جنگ سامانه FM-80 چینی وارد سازمان رزم نیروهای مسلح شد که به نوعی اولین موشک تخصصی و متحرک در سازمان رزم دفاع هوایی کشور ما محسوب می شد. در دهه 80 شمسی برای اولین بار یک سامانه دفاع هوایی تخصصی وارد سازمان رزم نیروهای مسلح کشور شد و آن سامانه نیز تور M1 روسی بود. تور M1 سامانه دفاع هوایی کوتاه‌برد ارتفاع پایین و تمام متحرک است. این سامانه برای درگیری مؤثر با انواع اهداف هوایی از جمله هواپیماهای بال ثابت و بالگردهای سرنشیندار و بی سرنشین، موشک‌های کروز و حتی بمب‌ها و موشک‌های رها شده از هواپیماها در تمام شرایط آب و هوایی ساخته شده و بهره‌گیری از رایانه کنترل آتش و سامانه‌های دیجیتال و استقرار موشک‌ها به صورت عمودی و بهره‌گیری از سامانه پرتاب سرد باعث کاهش زمان واکنش سامانه شده است. در واقع در تور M1 موشک‌ها به صورت عمودی پرتاب شده و پس از فاصله گرفتن از خودرو تا ارتفاع 15 تا 20 متر موتورهای راکتی کوچکی در نزدیکی دماغه موشک فعال شده و موشک را در جهت هدف قرار می‌دهد و در همین لحظه موتور اصلی سوخت جامد روشن می‌شود. طبق مطالب به دست اومده از سوی سازنده در هر مجموعه از آن چند خودروی پرتابگر موشک، یک خودروی حامل موشک، یک خودروی تعمیر و نگهداری و یک پست فرماندهی به عنوان هماهنگ کننده پرتابگرها وجود دارد. جزء اصلی این سامانه یک خودروی زرهی است که سامانه‌های راداری و اپتیکی بر روی آن و موشک‌ها و سامانه کنترل آتش در داخل آن قرار داده شده اند. برد کشف و ردگیری رادار آن به ترتیب 25 و 20 کیلومتر است. رادار کشف از نوع پالس داپلر با آنتن و ردگیری از نوع آرایه فازی است که توان شناسایی و تفکیک همزمان 48 هدف، ردگیری مسیر 10 هدف و امکان درگیری همزمان با 2 هدف را برای خودروی مربوطه فراهم می آورد. وجود سامانه راداری برای هر پرتابگر باعث کاهش احتمال اشتباه توسط جنگ الکترونیک دشمن و نیز از کار افتادن کل مجموعه در صورت هدف قرار گرفتن رادار در قیاس با سامانه هایی که یک رادار به چند پرتابگر اختصاص دارد می شود. ویژگی های راداری سامانه و نیز استفاده از سامانه های غیر فعال اپتیکی نیز باعث پدید آمدن توانایی فوق‌العاده‌ای در تحمل شرایط جنگ الکترونیک و پایداری بسیار بالای سامانه در محیط نبرد شده است. این سامانه در حال حرکت نیز امکان فعالیت داشته و در زمان کمتر از 2 دقیقه به آمادگی عملیاتی کامل رسیده و در کمتر از 6 ثانیه موشک خود را شلیک می نماید. یکی از توانمندی‌های استثنایی این سامانه امکان درگیری با اهداف زمینی است که در سامانه‌های پیشرفته چون بوک روسی نیز وجود دارد. موشک 3.5 متری این سامانه 167 کیلوگرم جرم دارد که حدوداً 15 کیلوگرم آن را سر جنگی تشکیل می‌دهد.
بیشینه سرعت موشک 850 متر بر ثانیه، حدوداً 2.8 برابر سرعت صوت بوده و توانایی درگیری با اهدافی با سرعت 700 متر بر ثانیه را دارد. موشک توانمند این سامانه توانایی مانور تا 30 برابر شتاب گرانش را داشته، اما اگر این مانورپذیری سنگین موشک نیز مفید نبود، فیوز مجاورتی عمل کرده و با انفجار سر جنگی هدف را نابود خواهد کرد. کمینه برد موشک حدود 100 متر و کمینه ارتفاع درگیری نیز 10 متر است که باید گفت عملاً هر هدفی که در حال پرواز پایدار باشد از تیررس تور در امان نخواهد بود. بیشترین ارتفاع هدف قابل درگیری برای این سامانه 6000 متر بوده که متخصصان نیروی هوافضای سپاه با تغییر در نرم افزار موشک و برطرف کردن عامل محدود کننده بیشینه ارتقا توانایی درگیری با اهداف را تا سقف 3500 پا معادل 10500 متر را فراهم نمودند که در نتیجه تور M1 های ایرانی پا به ارتفاعات متوسط هم می توانند بگذارند. ایران به دنبال عقاب و چنگالی تیزتر، موشک کروز و پرنده های بدون سرنشین با قابلیت پرواز در ارتفاع پایین در سالهای اخیر جزو اصلی ترین تهدیدات بر علیه کشور ما محسوب می شدند. اما حالا خبر رسیده سامانه دفاع هوایی جدیدی با اسم عقاب در کشور توسعه پیدا کرده است که می تواند پاسخگوی نیازهای کشور وسیعی چون ایران با ویژگی‌های متنوع آب و هوایی باشد. اگرچه هنوز تصویری از این سامانه منتشر نشده، اما فرماندهان کشورمان برد آن را 15 کیلومتر اعلام کرده و گفتند که بخشی از ساخت آن با الهامگیری از سامانه تور M1 موجود در کشور ساخته شده است. و اما یکی از انواع سامانه ترکیبی پانتسیر. در عین حال این نکته مطرح شده توسط امیر الهامی جانشین نیروی پدافند هوایی ارتش نیز قابل توجه است که اظهار داشته علاوه بر آنکه سامانه عقاب قابلیت درگیری با موشک‌های کروز و همه تهدیدات هوایی ارتفاع کم را دارد، در فاز اول این سامانه فقط یک سامانه موشکی است و در فازهای بعدی قرار است یک سامانه که تماماً از تسلیحات توپخانه‌ای و موشکی استفاده می‌کند طراحی شود که این موضوع نشان می‌دهد علاوه بر تسلط متخصصان نیروهای مسلح روی سامانه‌ای چون تور، نیم نگاهی به برخی ویژگی‌هایی چون پانتسیر هم وجود داشته که می‌تواند ناشی از بهره‌گیری تجاری به دست آمده در نبردهای روسیه و حضور مستشاران ایرانی در آنجا باشد. اینم از بررسی تور و پانتسیر نظامی ایرانی. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید.